تنهایی آرام و بی صدا در روحت رخ نمی کند، به آن که کسی ببیند، کسی بفهمد، حتی خود آن کس که به تنهاییت کشانیده است. من آن چیزی نیستم که احساس می کنم و آن چیزی نیستم که احساس نمی کنم. کاملا ساده است. از پا در آمدم، بارها مردم و دوباره زنده شدم. دوست دارم به تنهاییم برگردم، آنجا که رویاها همچون هماغوش مارها در هم گره می‌خورند. من اسب‌ها بودم، وحشی در دشت‌ها دویدم، گسیخته افسار در جنگ‌ها تا پای جان افتادم. رودها بودم، تمامی کوه‌ها و کمرگاه‌ها را پیمودم. ابرها بودم، باریدم پیش از آن که من صداها بودم. نگاه‌ها، حس‌ها، من عشق بودم پیش از آن که انسان بوده باشم. در همه چیز جریان داشتن و خود نبودن. من به تمامی همه بودم، همه، و اینک چنینم. به زندگی نمی اندیشم، به مرگ نیست. ما پیوسته می میریم و پیوسته باز می گردیم، به آن که بدانیم هیچ چیزی نمی تواند تنهایی انسان را پر کند جز تنهایی دیگر.